سلام علیکم دوستا خوب اینجا شما جورا بخیرین. این امروز دبلین زیکو به نام پونچک نام شد دیگه نیجایشه یریگش صبح تیما چند بجه ساعت 5 بجه در نظر شو 2 بجه رسید دیگه 5 بجه صاحب اینی هم هسته اینی آقا جان آقا جان drone balgida اینم نام جایزی MT لوروکان 11 ست MD MPL چی میگن نمی‌فهمم دیگه جندیش اینجا دیگه هر کسی که باید پیش از یک دفعه تو میره من والله دیگه سلفی میگیره فوتو میگیره یعنی انتخاب کن بزهارة ده يا جنان müzik ne yiyecek ne? Ini dah dinlet nanti boya. Mari ke? وان دولة صار تمشي ما بناخذ كينش وناخذ كينش نبينا ما كينش تخو ايه بيشم راس كينش قد باخذها كي ديدي انا داشت درس خورنا بس دینا داشت آمادگیر گرفت ما تو كينش مني كينش ده بيتي اگه نك بنو ممكن ده ساكت ساب از بعد بنداخت ساكت بنداخت برای کجاست ما تو اونا منیق مسینه ما بنداخت ay تركتي هو نو واپس اومدم شو والله چی شما میگره نه نه ولی سر تاسه بنداخت براش کنشونه ما دیگه یک دفعه خورده مزهش میفهمی دیگه بیا نه دور جنپا میزنه بیا ما تو همین طرف ما اوه دوله ایش خبر بده سینه داره خدا چیز نداره صد تای کودش تو خوب نه دختره و نوشی وای دتا مسته نه اونی رو این خاطی نه اونو برای دیگه شو بنداخت کنشونه کدام چیز این دزمین والا این لا بده اینی را بنداخت بیدی اینی بدم بیدی ها گیری جمپار ده واریزه چطور شرشور شبور کرد با خدا شرشور شبور کرد نه اون دیگه میزنه اورا اینی تو خیلی تا پایشته ما بچم راست
اوه اوه کتر کده بسنا دیگه کامل استاگری بندخ اینا فکرش خواه یک دنه بندخ بالگا گیری داگ رفال سختایم ما وجاك بري بيقرا سي دنا ونی دیگه میگره بس دیگه او قدر خوب ها او نونو آخری خوب چوکیشته خوب نونو میدون خوب ها او نونو آخری بندخ لا من دیگه اشت داگ تر یاش نمیده و سر بود چند منت امین خالد گرفته بتنه بندخ ما بندخ اوه ما خوب شما استودیو استاد شوشت اه بول شده شو استاد دخوی کی فهمیدی قاق محل برد کزاد دخوی کی قاق کده میداره ها مارگا تگرب نمیتونی آرامی ما بیار ها کش کش طوال سوخته من دیگه طوال شو شده بلیشه وش کنه یا مگه امیش داگه نه راست بلیش وش شو والله خي جاي منه مونږ چر دادی دیگه څه ځای چکز بیا تا بیا وای او نو تاسو د کومېش پوره با خدای ته یا زمین یعنی دیگه دوستا دیگه واپس باری تاش نی دیگه نمی جایی بود یعنی هم رای تاش داره می‌بینی باری تاش دارید د منی از ویدیو این طرف نه بلا معلوم میشه قاطع باز بال میشه بس واپس تا میشه دیگه کوی دیگه تا بال داره دیگه چندان تا خاص جای نبود نه ها مازیار قدر الله چې دروش نمایه بس لوم نه دایرکت بریم میزنم پس بچ وقت اسپید بای میزنه پس کنی امو قسم دادیق زنه میتونه کده از قول سره کم سفید نیه ها کلایت گاهی سفید و بقیه وقت دیگه نمایه ها دیگه این باوجود چی بریم میزنه بس موقع حال مش هو مين اسمه هو مو زيرام ده آه زمان تو قراره نم یه جشن تنگ بود قراره غلط نبين اونجا ما تو رام بیا مستور من سر گانا بخانی بود بنیت تنگ بود يعني هم راش برادره دوستو يعني هم يقدر ندوال مسه زنبور تبال راموره ها بعد گویی ما میگیری ها نه خو بیای تو میم درو ها يقدر ندوالي قول دوستي عزيز نه نیالی گل درودری کیم هذه نه قد بیشتر کنده میچی که مسيارة انت بهترين دو بغل سرچم کردو میگی گویی سرچم وش دست خود آدم نیه دیگه او که تیمش رسید دیگه است او طرف نیه او بچه ما تو که دلا جوانتارم سر معلوم کردوش او تین تره دیگه یا این تو در نظر خال جوان معلوم میشه موی مسافی جدرا معلوم او باشه باور که امیر را نیه در خیال موش تو امیر ابو داو او باشه نیه امیر ابو باور کی او نیه امیر ابو با خدای او را نیه خدا رم قسم خدا تر بیزن با خدای او را نیه بس اون مرای او بچه اون مرای برو او با خدای او را نیه برو خبری نگید دیشا ایت نبود اونو درخت اونو تام ده دایم تو بود خیالی او با خدای او نبود ایرا قرباک دینی اول نبود این درختان راست میگه یک دفعه واپس نری او باشه ایت نبود دیشا
اگه تو میگزی که بال تو میگیره داره شاید خیلی تام برش نه دیگه نه نیه ایرانیه بابا اوه نه بال نه از بال نفرامه ایرانیه باری ما خو میگیم اینجا بالش نه دیگه بوره کم پیش برون را داره دیگه اونه هن دیگه کجا مورد خدا بس کی ایرانیه ما تو میگیم ایرانیه موسو بلدم دی نه نمیشه برو واپس برو یارم دی نمیشه نمیشه برو ما میگیم برو تو پیش برو کی قضیه کم دیگه فهمیدی قیافه ما کوچینه غار غلط کردیم ما تو دیگه کیمرا دا دیست دیگه دی قصر بچه خیلی تو قد نمیگه جاری ما کی تور میگیم ایرانیه تو بس میگی نه اینمون راه ما کی کیمرا گرفتن در تور میگیم کی ایرانیه که موسم دی چیز موری دیگه روان خودی ما بس یمی قضیه تو در شلا بدی نه کی میگی نمیه ما میگیم نیه دیگه را نبود دیگه شو ما دیگه را بود دیگه ما چی خبر داری 4 5 جا بس غلطی اسقاط دیگه غلطی ما کنیم اینجا چاپ دبلیز میلی ما غلطی رفیقات ما نمیگفتی من شام چون که تو پیش بودی ما پاس بودی خب بس ما بازم تو در بار میگفتم راست اگه اونجا رفت نه گوشه دیر کردی بگی دارو میگیری بگی پروف هم دارم که دمانه ویدیو ده راره منی جنگل کی بای نمی حالتی یالا فدام جایش تو رو بوم کردی باری تو کنه زبال شاید دیگه را باش ایتن نبودی را خب راه گم کردی اوه نمی خودم زیه تو خو را کده زیرا چطور فرق کنه چطور گیونه تو ویدیو گرفتی آه دادی کامل ما الان بزرگ شو خم خیلی خوب شو کنیم گلی کوی آی وای بسو بیا جنگل وان تو نفر این موسو بسیار از غلط جای رفتیم آخر نفر امای که شادی خدا چیز بوده وان بود کدام شاگی اما چه باید خیلی دو خط تابش باید خب رامورا زیاد غور نکنیم ترایی ما خیلی بشکل بوز داریم بازو خیلی موف کس خلاقه داریم زو بازم را بختاری چطور خوب سرار جایت بخین رای شد بخین در اختار از تایلند که خوشاقی میمادی نه؟ ها امزیر خم راه بود آخه تو رو مورد امزیر خم؟ نه موز دیگر را چیزا دیدیم نه اوناش از تایلند نفرشی از لی بارش یعنی آزای بیزو مای خوش غیبه این نال را شده دیشو این جاگه با چاش داده اینجا جنگ مونه دو شور چه بدر که بیچاره دیشو این نمیجی زیاد بیزو شور مخورد نان ما نیتم میارم دبای ویدیو بیزی مردم بفهمد که کم مردمم نام فهمیدی اینم جاگه جنگل کوئی کم بشم بیزو واره بتا نیر بالا بیزو بیزو دیمانه اون دو تا آیا نینچه وانا مالته جای مالتا مالته یا مو چیز سیاه نه سیاه که نه مالتا باشه بیزو مو اونو نه نیا سرخ که یعنی نظر میزنه یعنی عملوگه یا که بس عام خبر ندارم راستم مو بیغه دارم هسته آه توری بیزو نخورده مالتا خیلی شاید خوشی نمایی که نخورده دیگه نه مالته نه؟ مالته
مالچه یک دنه اینجا پیزوها در اونجا شور بدر شده این تو این سوام که این مالچه لخمه نه مالچه ولی معلوم میشه نه مالچه این مالچه باشه بزو مکره بیا بری باشه اونو فرگریتی تو اوه نیست شدولیه چی میگم اوره شبتالو امو شبتالو بود چی بود زردالو نه شفتالو یکم دیگه شم بازم ریزه زردالو شو به زردالو نیست چک نمای دیگه خو کتا نم قیافش شکل ما شفتالو یه سیدا لخشومه شفتالو خار داره نه اینی راه اینی راهش هم بسیار ساکن بسیار راه میده کیلو کجاست کیلو جگرام برو خلاصه دیشا وانی برا خوب وليشي دوم كل يختنا لقى يبغى أنا ديجا ماين تا ماين ديجا بانك دروازة را قرار باين تأخذ لي هم ده ما بتكتب من فنك بقول إيه لا تون خو یکی نفر خواه بس تیم خواه آدم چدم مشنه تازه خواه که من آدم از خواه بیدار شدش کم سخته اوه شو بود خواهش نرو ما یک لحظه لیم دیدیم بودک بگیم جوابی دم برید ما نمارم ما وار که اساسلی puncak sahabat tuh ini kaya balesar area camp pos 1 store bekerin kaya खूबसूरत Joy security Kuli cobi awirawan Kuli cobi awirawani Awirawani di kuli cobi di اینیم برای مردم زده که راه گم نکنه که نشان زده که زیرا بره باید کم کم مارش پیش بره باز با جایی چه از اون نشانه نداره دیگه پیشتر اون راه گم کرده دیگه جای بدر شده اینیم نام جایشه
para pandaki MT Lorokan 11 نیم جای پارکینگ هیچ جای پارکینگ پیدا نمیتونستم نیم घंटा क्या घंटा से पहले जाए पार्किंग से पहले نه عنده بالانج انتظاري نه تاخي قيافاش قيافة تاخي قيافة تاخي